من دخت ایرانم، همشیره فرانک و رودابه، تهمینه و گردآفرید. من زنم زن، مادر شیران، دلاور پهلوانان بزرگ سرزمینم. من مادر رستم، خواهر آریوبرزن، دلیر سردار ایرانم. من نخستین دریادار جهانم. من شیرزنی از پارس، از دیار بزرگان جهانم. بزرگ پادشاهان و فرهیختگان دیروز و امروز در دامان پرمهر من پرورش یافتند. کوروش، داریوش، رضا شاه بزرگ، محمد رضا شاه آریامهر، رضا شاه دوم، این دلیر پوران خردمند از شیره جان من جان گرفتند. کنون بشنو از من پندی فرزند دلبندم، دلاور پور در بندم. بپاخیز و دلیرانه بتاز، بر بزدلان کوته اندیش و فرومایه، که اینان نه از جنس تو اند و نه از ریشه ما. این ضحاکان خون آشام برخاسته از دل تاریکی و بر اسب نادانی سوارند. برافراز شمع خردمندانه دیرینه‌ات را، برافشا آن گرانمایه درفش کاویانیت را. بکش بر تن تو رخت رسم خود امروز و رستاخیز سر کن. بکش بر تن تو رخت رسم خود امروز و رستاخیز سر کن.